گاهی یک لحظه عجله عزیزترین نگهبان خانه را به خاک می اندازد. در روزگاران کهن زن و مردی که در حسرت فرزند بودند میمونی را همدم تنهایی خویش ساختند. دیری نپایید که خداوند کودکی به ایشان بخشید و چراغ خانه آنها روشن شد. روزی زن عزم بازار کرد و شوی را زنهار داد: مبادا غفلت کنی و کودک را با حیوان تنها گذاری. مرد پاسداری کرد اما تاب ماندن نیاورد و پی گردش رفت. صحبت یاران چنان گرمش کرد که گذر زمان را از یاد برد. زن بازگشت و میمون را دید که با دهانی خونین به استقبال می آید. وحشت زده فریاد کشید، سبد سنگین را بر سر حیوان کوفت و بر بالین کودک شتافت. کودک آرام خفته بود و لاشه ماری دریده در کنارش. زن تازه دانست که آن خون دشمن فرزندش بود است. زن سراسیمه بازگشت اما افسوس، میمون بیگناه جان سپرده بود. زن با دلی شکسته بر پیکر ناجیش گریست و دریافت: هرگز عجولانه قضاوت مکن که گاه نجات دهنده همان بیگناهی است که تو